برای این کیف من از نخ میلانو دارم استفاده می کنم و شماره کد این رنگ هم L207 و قلاب، چون میخوام تکلابه بافم، قلابی هم که دارم انتخاب میکنم قلاب شماره 3.5 متر و یه سری مارکر. این کفی هم که من دارم ابعاد کفی رو واسهتون اندازه میگیرم تا شما بدونید چه ابعادیه. 12x30، ابعادش 30x12. خب اندازه کفیه و کار رو میخوام با کفی آماده انجام بدم. ببینید اگر شما میخواین کفی رو ببافین، یه ویدیو دارم که شما میتونید از طریق اون ویدیو کفی دلخواه خودتون رو ببافین. 0 تا 100 بافت کفی بیزی هست که خیلی مفصل در موردش توضیح دادم. لینکش رو این گوشه صفحه میذارم، ببینیم و استفاده کنیم. برای بافت من سمت چرم کار رو سمت خودم در نظر میگیرم و از این سمت شروع میکنم به بافتن کفی. کفی رو از قسمت عرض کمتر شروع میکنیم به بافتن. وسطش رو در نظر بگیریم که دیگه شروع پایان کارمون رو قسمت وسط کار باشه. ببینید هر دونه رو میخوام 2 تا زنجیره، 2 تا پای کوتاه ببافم و 2 تا سوراخ از این دو سمت، یعنی یکی اینجا یکی اینجا یکی هم اینجا یکی اینجا، میشه 4 تا. خب 4 تای سمت راست و 4 تای سمت چپ رو هر کدوم 3 تا ببافم. در مجموع تعداد پایه هاتون باید 121 باشه که مضربی از 11 باشه. حالا اگه این تعداد سوراخ های روی کفی شما متفاوته، به یک تناسبی برسونین که مضربی از 11 در بیاد. خب الان برای شروع من این قسمت رو خب ببینیم به این شکل یه پای کوتاه می بافم، اینو برمیگردونم این سمت و یه زنجیره میزنم. خب این دوباره برمیگرده اینجا که تو بافت همراه من باشه و پنهون بشه تو کار. یک، این قسمت 2 تا باید بافته بشه. اولی رو حساب نمی کنم. 1 2 و حالا از این سمت کفی کار رو می بافیم. خب پس هر کدوم از این سوراخ ها 2 تا. خب ببینین حالت قرار گرفتن پایه ها باید به این شکل باشه. اگه دیدین داره چی میخوره یعنی زیاده، اگه دیدین خیلی دیگه داره خودشو میکشه یعنی کمه. این تناسب دیگه بر خودتون نسبت به کفی که دارین رعایت کنین. الان این قسمت من باید 3 تایی میبافتم. 1 2 دونه سومم میذارم. 1 2 تا دور کار رو میبافن. تمام جاهایی که باید 3 تایی باشه رو بهتون دوباره نشون میدم. خب 1 دور کفی رو کامل بافتم. جاهایی که باید 3 تا دونه میبافتم ببینین علامت گذاشتم. 4 تا این سمت، 4 تا این سمت، در مجموع 121 پای کوتاه بافتم. خب حالا میخوایم رج بعد رو شروع کنیم. ببینید اتصال شلال انجام نمیدم ولی مستقیم پایه روی پایه میخوام ببافم به این شکل. ببینین از این دونه سوم پشتش هم میخوام بردارم و اینی که الان بافتم رو میام علامت میذارم. خب علامت شروع رج. بقیه مارکرها همه رو باید در بیارم که البته شما نیاز نبود اصلا بذارین.
گذاشتم که شما ببینین. خب پس الان دونه دونه روی تک تک این زنجیره ها باید پای کوتاه بزنم. این پای کوتاه باید از قسمت لوپ جلو پشت و لوپ این دوتا لوپ و لوپ پشتی رو همزمان بگیره، یعنی از وسط این وی باید در بیاد. خب حالا تو رجای بعدی بهتر نشون میدم. الان روی تک تکشون یه دونه پای کوتاه باید ببافید. به این شکل. بافتمون هم حلزونیه، پایه روی پایه باید بیاد. یک رج کامل پایه کوتاه بافته شد. دوباره رسیدیم به ابتدا. این مارکر رو در بیاریم و دونه ابتدا رو دوباره مثل قبل یه دونه پایه کوتاه میبافیم. ببینید مارکر رو که در آوردیم، دونه اول رو بدون شلال با پایه کوتاه میبافیم. دوباره نقطه شروع رو علامت میذارم که بدونم رج من کجا به پایان میرسه. ببینید از این دوتا لوپ و لوپ پشتی قراره بگیریم. خب از دل پایه کوتاه رد میشه و به این شکل این حلقه های پشت کار رو هم باید پس بگیریم. به این شکل میبافیم و این قسمت حالت پایه باید به این شکل حالت وی باشه. خب مجدد این رج رو هم مجدد پایه کوتاه میبافم دور تا دور کار، قدی که اندازش به اندازی که میخوام برسه. حالا 4 سانت دوست دارین، 3 سانت دوست دارین، 5 سانت دوست دارین، به یه اندازی ما قسمت پایین کار رو فقط پایه کوتاه میبافیم و ساده بافیه. دور تا دور کار رو با حلزونی میبافم و برمیگردم. من برای زمینه کار 4 رج پایه کوتاه بافتم. رسیدم به قسمت شروع و از اینجا دیگه میخوام طرح کار رو پیاده کنم. خب این قسمت علامت رو برمیدارم و دونه اول با یک شلال بافت اول رو انجام میدم. بچه الان به ضریبی که میگم باید دقت کنین. خب از اینجا حواستون رو جمع کنین. الان دونه شروع که شلال بافتم و دوباره علامت میذارم. 2 تا دونه بعدی رو هم شلال میبافم. 2 3 دونه بعدی پایه کوتاه. پایه کوتاه رو مثل قبل باید از قسمت وی پایه کوتاه ببافم. خب بعد دوباره میایم 2 تا زنجیره میبافیم. 2 تا زنجیره از پایین 2 تا پایه رها رو پایه سوم پایه کوتاه میبافم. پس چی شد؟ 3 تا شلال پایه کوتاه، 2 تا زنجیره، 2 تا از پایین رها میکنیم و توی سومی پایه کوتاه میبافیم. خب الان دوباره 3 تا شلال 1 2 3 بعدی رو پایه کوتاه میبافم. خب 3 تا دیگر رو هم شلال میبافم. ببینین این پایه کوتاه، این اون 3 تا زنجیره است، 3 تا شلال، یه پایه کوتاه، دوباره 3 تا شلال دیگه. میتونین این قسمت هایی که پایه کوتاه دارین، پایه کوتاه بافتین رو یه علامت بزنین که قشنگ تو بافت شاید نتونین تشخیص بدین، با اون حالت بتونین. این الان پایه کوتاه 1 2 3 تا شلال خورده شد. دوباره این دونه بعدیشو باید پایه کوتاه ببافم.
خب 2 تا زنجیره، 2 تا پایه از پایین رها، پایه سوم پایه کوتاه و این کار رو تا انتهای این رج باید تکرار کنید. ببینید پس چی شد؟ 3 تا شلال، یه پایه کوتاه روی هر کدوم از پایه های پایینی، 2 تا زنجیره می بافم، 2 تا پایه کوتاه از پایین رها می کنم، یه پایه کوتاه می بافم. خب 3 تا شلال، یه پایه کوتاه، دوباره 3 تا شلال، یه پایه کوتاه، اون زنجیره و ادامه یه پایه کوتاه و الان دوباره اون 3 تا شلال باید تکرار بشه. 3 تا شلال، یه پایه کوتاه، این 3 تا شلال، یه پایه کوتاه، خب این قسمت 2 تا زنجیره است، یه دونه ستایی رو زدم، یه ستایی شلال دیگه هم باید بافته بشه. 1 2 3 باز بعد یه دونه پایه کوتاه ببافم. 2 بار شلال زده شد. خب 2 بار که شلال زده شد حالا نوبت زنجیره است. 2 تا زنجیره از پایین، سومی. خب اینو دور تا دور کفی رو ببافم. دوباره بیام قسمت شروع. بخش آخر این رج هم باید 2 تا زنجیره که زدین تو خونه سومش پای کوتاه بافتین، 3 تا شلال که زدین، دونه آخر دیگه باید رسیده باشیم به بخشی که یه دونه پای کوتاه باید بافته بشه. این پای کوتاه آخر رو ببافین و این رج تموم میشه. برای رج بعد باید چیکار کنیم؟ اول مارکر رو در میاریم و باید این قسمت یه دونه زنجیره بزنیم. فعلا روی این زنجیره من یک علامت میذارم که بدونم شروع رجم از این قسمته. خب این از این یک زنجیره و الان یک دونه دور قلابم حلقه میندازم و از این قسمت ببینید از این فضای 2 زنجیره‌ای که اینجا داشتم نخ میگیرم. یکی دیگه، 2، یکی دیگه، 3 تا رو با هم دیگه یکی میکنم. خب 2 تا زنجیره، دوباره همینجا، 1، 2، 3. ببین دستتون رو بکشین، اجازه بدین پای بلندتون خیلی کشیده و بلند باشه، خیلی مهمه باشه. این از این، اینم از 2 تا زنجیره و دوباره باید توی همین فضا ببینید من دستم رو خیلی میکشم که قد پای بلندم قشنگ کشیده باشه. حالا 2 تا زنجیره و 4 تای آخر رو هم میبافم. خب تا اینجا 4 تا کلاسر ستایی که بینشون 2 تا زنجیره داریم. ببین زنجیره قفل آخر رو بزنین، یک زنجیره اضافه. خب یک زنجیره به این سمت، یک زنجیره این سمت داریم، ما بینشون 2 تاییه. ببین من برای راحت بودن کارتون، خب توی ویدیو بهتر مشخص بشه، روی پای کوتاهایی که بین شلال هست، بین 3 تا شلال ها هست، من براتون مارکر گذاشتم که راحت بتونید تشخیص بدین که الان باید بعد از اینکه یک زنجیره بافتین این پای کوتاه روی پای کوتاه ببافین. و این پای کوتاه روی پای کوتاه دقیقاً باید از همون حالت وی بگیرین. خب پس هیچ چیزی تو بافت پای کوتاه تغییر نکرده، همون وی رو انجام بدین که نمای پای کوتاهتون خوشگل تر وایسه. خب الان این سمت رفته. خب مجدد پس چی؟ پای کوتاه بافتم. این از این.
پس باید چیکار کنیم؟ یک زنجیره، این چیزی که میگم الان باید تکرار بشه، یک زنجیره و پایه های کلاسرتون هم واقعا باید کشیده باشه. یک نگه میدارم، یک پایه بلند دیگه میبافم، نگه میدارم و سومی که بافتم ستا رو با هم یکی میکنم و یک زنجیره. خب 2 تا زنجیره فضای بین و همین کاری که این سمت رو مجدد تکرار میکنم. بعد روی این پایه کوتاه باید وصل کنم. دور تا دور این کار رو انجام بدیم برسیم به پایه کوتاه شروع کارمون. یک رج دورش کامل شد. الان رسیدم به این نقطه، تک زنجیره انتها رو بافتم و باید پایه کوتاه ببافم. خب چون از قبل یه پایه کوتاه بافته بودیم اینجا با شلال اینو وصلش میکنم. خب این از این. الان از این دونه یه دونه زنجیره یه شلال میگیرم. خب یه شلال هم میندازم روی، ببینید از وسط این، از این قسمت یه شلال میندازم اینجا که نخ بیاد به این سمت. خب این از این. حالا این حلقه رو به این صورت میچرخونم، سر قلاب رو میندازم اینجا. یا میتونید 3 تا زنجیره بگیرین یا میتونید این کاری که من انجام دادم انجام بدین. خب این یک، دوباره بعدی 2، بعدی 3. در اصل میخواستم اینجا اون 3 تا رو انجام بدم. خب بعد یکی با هم میشن، اینم از این. بعدی حالا میتونین یکی هم نکنین، همین رو نگه داشته باشین. خب یا زنجیره بذارین یا میتونین زنجیره نذارین که اون حالت یه دستیش رو بهتر نشون بده. روی این قسمت، روی این نقطه کلاسر، خب از وسطش ببینین، از این قسمت، خب من از اینجا به شکلی که لوپ اولش بافته نشه. 2، 3. قد پایه ها مثل قد پایه های قبلی باید باشه. خب اینم از این، دوباره یکی میشن، دیدین؟ دوباره بعدی باید بیاد کجا؟ بعدی که بافتین میایم حالا 3 تا زنجیره میزنیم. 1، 2، اول اینو قفل میکنین، قفل، 1، 2، 3 تا زنجیره میاد روی قسمت وسط بافت یه دونه این شکلی پایه کوتاه میبافین. خب پایه کوتاه رو حالا ما میخوایم این حالت خط رو داشته باشه، میتونیم از یکی از این لوپ ها بگیریم، یه لوپ به صورت خطی وایس این شکلی. خب این از این. 1، 2، 3. یه حلقه رو قلاب میندازیم، میایم از این نقطه 3 تا پایه برای کلاسر میبافیم. 2، این 3. 3 تا رو با هم یکی میکنیم، ببینیم بعد این شکلی بشه. خب بعد دوباره میایم اینجا از کلاسر بعدی. بچه دقت کنید من چون میخوام این خط رو بندازم از 2 تا لوپ نمیگیرم، از یک لوپ میگیرم. 1، 2، 3. حالا 3 تا با هم 1. خب بعدی دوباره از این کلاسر حالا باید بگیرم. 1. اینجا باید چند تا باشه؟ 3 تا. 2، 3. با هم دیگه یکی میشن. ببینیم تا اینجا این شکلیه. خب تا اینجا. خب کلاسر بعدی هم دقیقاً روی کلاسر 4می ببینین 1، 2، 3. خب حالا با هم دیگه اینا یکی میشن.
اینو میبندم، 3 تا زنجیره 1 2 3 مثل قبلی. ببینید این قسمت رو مثل قبل باید ببافیم، دوباره بیاریمش وسط، پای کوتاه میبافیم و ادامه. این رج رو به همین شکل ببافین، تکرار میشه تا برسیم به این نقطه. دوباره باید این 2 تا کلاسر باقی مونده و این 2 تا کلاسر بافته بشه. خب ببینین رج سومو تا اینجا بافتیم و الان نیمه انتهایی کار رو هم باید ببافیم. مثل قبل 3 تا زنجیره باید بگیرم و کلاسر 3 پایه برای این قسمت ببافم تا این نیمه کامل بشه. بچه دقت کنید اینا رج‌های تکرار شونده هستن که تو رج‌های بعدی باید تکرار کنیم تا قسمتی که جدیده رو بهتون نشون میدم. ما بقیه تکراری رو فقط تکرار رجه. این 1 این 2 اینم 3. خب دقت کردیم من تمام کلاسرها رو باز گذاشتم، باز با یک زنجیره نگرفتم نبستمشون. الان ابتدا و انتهای این قسمت باید این شکلی به هم دیگه با شلال بست بخوره. خب این از این. خب این اینجاست. الان من احتیاج دارم نخ باشه این قسمت که ادامه باف رو باز بخوام اجرا کنم. پس من شلال معکوس میزنم که نخ رو برسونم به این گوشه. خب 2 تا شلال بزنم، این 1 این 2. خب شلال معکوس بافتم و الان یک دونه پای کوتاه می بافم همین نقطه، 2 تا زنجیره 1 2 و پای کوتاه بعدی میارم روی این نقطه بست میکنم. ببینید روی کلاسر باید بست کنم. ببینید این قسمت دیدین این سمت کلاسر و این سمتش با پای کوتاه ما بینشم 2 تا زنجیره، 3 تا زنجیره باید ببافم. الان 1 2 3 بیارم روی این پای کوتاه ببافم. ببینید به این شکل 3 تا زنجیره 1 2 3 بیام روی اولین کلاسر پای کوتاه ببافم. ببینید 2 تا زنجیره روی کلاسر آخری هم پای کوتاه ببافم. 1 2 3 روی این پای کوتاه و همین رو باید تا انتها تکرار کنم. 1 2 3 اولین کلاسر 1 پای کوتاه، 2 تا زنجیره روی کلاسر آخری هم 1 پای کوتاه. همین رو ادامه باید بدین. خب این رج 4 هم رسید به انتهای رج و الان باید این 3 تا زنجیره آخر رو به پای کوتاه اینجا وصل می‌کردم. به جای اینکه پای کوتاه وصل کنم 2 تا شلال میگیرم، 1 شلال و 1 شلال دیگه هم همین فضا دوباره میزنم. خب این از این. فقط میخوام قلاب بیفته وسط این حلقه، این اینجا باشه. خب بعد حالا بریم واسه ادامه کار. دوباره باید 3 تا زنجیره بگیرین یا به جای 3 تا زنجیره میتونین حلقه رو بزرگ کنین به این شکل. 1 2 اینو بچرخونین، سر قلاب رو بذارین این قسمت و این خودش الان میشه 1 دونه پای بلند. خب حالا
همینجا 2 تا پای بلند نیمه دیگرم میبافم. این 3 تا پای بلند رو یکی میکنم. 1 کلاسر. کلاسری که این قسمت بالا بود باید قفل هم داشته باشه. بعد ما بینش هم 2 تا زنجیره داشتیم. میریم روی کلاسر بعدیش همین فضا دوباره. 1 2 و 3. بچه‌ها این قسمت شروع رجا فقط متفاوته کمی به خاطر این خط ابتدا انتهایی که باید وصل بشه. 2 تاشو میبافیم، 2 تا دیگر رو بعد که رسیدیم این نقطه، یعنی رج کامل بافتیم، 2 تا دیگر رو این قسمت مثل شروع کارمون باید وصل کنیم. خب این از این. بعد حالا باید چیکار کنیم؟ یه دونه زنجیره و به قسمت پای کوتاه که داشتیم اینجا یه پای کوتاه وصل کنیم. خب این از این. این شد تا اینجا. اوکی؟ الان یه زنجیره. خب کل کار مثل رج قبل باید تکرار بشه. 1 2 3 با هم یکی میشن. این رج قفل میکنیم. 1 2 تا زنجیره دوباره. 1 2 اینم 3 با هم دیگه یکی میشن. قفل 2 تا زنجیره. این 1 2 و بچه ببینین الان این رج انتهایی که بافت متفاوتی داره و از این به بعد همه این چند تا رجی که با هم داشتیم خب تکرار، یعنی به ترتیب باید تکرار بشه. تک زنجیره که زدم دوباره باید اینجا پای کوتاه ببافم. خب یک بار بهتون نشون بدم تا اینجا اصلا چی شد. ببینین یه همچین طرحیه. خب دیدین؟ پس این رج همینه. این رج و این رج و رج بعدش این 3 تا مداوم هی باید تکرار بشن. خب ببینید این قسمت الان این گل که کامل شد دوباره باید این بخش رو تکمیل کنیم برای این قسمت. خب ما اینجا باید با یه زنجیره 1 پای کوتاه ابتدا انتهای رج رو با هم دیگه وصل کنیم. خب الان این رج وصل شد. خب بعد میایم از این قسمت این حلقه رو در میاریم، یه دونه پای کوتاه میبافیم و کاری که توی این رج انجام میدادیم و باید تکرار کنیم. یعنی چی؟ 3 تا زنجیره و روی این کلاسرها از لوپ پشت میمدیم کلاسر میبافتیم. 1 2 3 دیگه از این به بعد تکرار. کلاسر سرش رو توی این رج نمی بستم. خب بسته قفلش رو نمی زدیم. حالا کلاسر بعدی و همینو تا انتها باید برین. ببینین دیگه از این به بعد دیگه تکرار این و این رجه. تکرارش میکنین تا به اندازه‌ای که میخواین. تا جایی که بافتم و براتون اندازه میگیرم که حدوداً بدونین کیفی که من بافتم به دست بافته من حدود 30 سانت قد کیفه. خب و تا اینجایی هم که علامت گذاشتم، یعنی از این قسمت کفی کار تا این اندازه ها یه دونه دوک کامل مصرف شد و از این نقطه به بعدش رو دیگه دوک دومو شروع کردم. مصرف نخ این طرح خوبه به نظرم.
زیاد نخ مصرف نمیکنه و به صرفه است. الان قسمت آخر رو میخوام رج قسمت پایانی رو همین حالت نگه دارم. اگه دوست دارین قسمت بالا صاف و یک دست باشه، شما باید مثلا رج این قسمت رو هم ببافین، لبه قسمت پایین رو یه دست دیگه ببافین. بعد وقتی که بافته شد این قسمت حالت صاف بهتون میده. الان من میام این نقطه رو با شلال وصل میکنم و دور تا دور لبه کیف رو هم میخوام شلال ببافم. با بافت شلال لبه کیف ایستایی بهتری میگیره. الان تک تک هر جا که دونه زنجیره بود یک شلال، روی قسمت پایه ها هم یک شلال میزنم. پس الان تک تک باید ما بینشون 2 تا شلال بخوره، یه دونه هم روی خود پایه کلاسر. به این شکل این کار رو که انجام بدین لبه قسمت بالای کیف یه ذره سفت‌تر میشه، ایستاییش بهتر میشه. این کار رو دور تا دور کیف انجام میدم. دوباره برسم به این نقطه. شلال دور کار تموم شد، دونه آخر رو میزنیم و نخ رو از این قسمت ببینین به این شکل از دونه اول رد میکنم. خب دوباره برمیگردونم به نقطه وسط. ببینین این حلقه‌ای که اینجاست، از این قسمت سوزن رو دوباره رد میکنم و پشت کار مخفی میکنم به این شکل. خب الان این با پشت کار فیکس بشه. بعد از این نوبت اتصال بند هست به کیف. شما بند رو میتونین جداگانه ببافید یا میتونین مثل من از بندهای چرم استفاده کنین. من برای این کیف دارم از بند چرم نازک استفاده میکنم. حالا شما میتونین هم داخل کیف این بند رو وصل کنین، هم روی کیف این بند رو وصل کنین. هر جور که دوست دارین قابل اجراست. من احتمالا روی کار میخوام این کار رو بدوزم و از خود همین نخ هم برای دوخت استفاده میکنم. اول وسط کیف رو کامل قشنگ مشخص میکنم، جای بند رو مشخص میکنم، تو یک راستا میذارم و نقطه‌ای که میخوام این بند رو بدوزم و مشخص میکنم. بند اول رو که بدوزم، بند بعدی باید دقیقاً رو به روش دوخته بشه. به این شکل انتهای 2 تا نخ رو به هم دیگه گره میزنم. خب و از قسمت داخل کیف فضا رو اول مشخص میکنم، دقیقاً کدوم نقطه قرار بند دوخته بشه و روی همون قسمت شروع میکنم به دوخت زدن. از پشت کیف به شکلی که از این قسمت عبور پیدا کنم. دوختی که من برای حالت کیف انتخاب کردم دوخت کوکه و شما میتونید به این شکل به صورت کوک اینو بدوزین و تای کیف هم گره بزنین انتهای نخ رو. ببینین این کیف رو شما میتونین آسترم بزنین، میتونین با یه مگنت هم 2 سمت کیف رو به هم دیگه وصل کنین. میتونم به همین شکل حالت ساک باشه و به عنوان ساک ازش استفاده کنیم. خب یه سمت بند و قسمت مقابلش هم دقیقاً همین نقطه‌ای که این سمت هست، این سمت هم باید بند کیف رو بدوزیم به این شکل.
این سمتش تمیزتره. خب انجام دادم. بند دوم هم دوخته شد. ببینیم به همین سادگی اگر حالا از داخل کیف دوخته میشد همچین نمایی پیدا میکرد، ولی من ترجیح دادم از بیرون باشه که روی کیف هم یه المان چرم داشته باشیم و اینم از کیفمون. اینو میتونین تو هر سایزی که دلتون بخواد اجراش کنین، فقط باید دقت کنین پترنمون تکرار شوندش 11 تا دونه است. اینو رعایت کنین، تو هر ابعاد و سایزی میتونین اجراش کنین. قد کیفتون هم حتی اگر میخواین میتونین بلندتر در نظر بگیرین. پلیلیست کیف و کلاه رافیا رو حتما نگاه کنین، توش مدل‌های متنوع‌تری هستش و امیدوارم که اگر از این مدل خوشتون اومد، بافتید و عکس گرفتین، عکس کار قشنگتون برای من بفرستین، من هم ببینم و انگیزه بگیرم برای ویدیوهای بیشتر. امیدوارم که تا اینجا از آموزش راضی بوده باشی، براتون مفید بوده باشه. تا ویدیوهای بعدی، آموزش بعدی، خدا نگهدار.